در همین چند وقت پیش شما دیدید که در کابل این جماعت کثیف که چی بگیم به اینا، خوک و خنزیر این کار را نمیکنن، سگ این کار را نمیکنن، اینا رفتن حمله کردن بر یک بیمارستان زایشگاه، بیمارستان زایشگاه، اون جایی که زنهای حامله بچه میزایند اونجا، چون اون منطقه بیشتر شیعه هست، اونجا حمله کردن در منطقه دشت برچی، بعض خانم‌ها را کشتن بود، با طفلان کوچیک، طفلایی که تازه پیدا شده، یک روزه، 2 روزه، 1 ساعته، اونا را شلیک کردن. خانم هایی که تازه بچه زاییدن اونا را، یا کسانی که مثلا میخوان حوض حمل کنن، اینا را شهید کردن. بعد همین طالبان را که حمایت میکنن، یک کافر فاجر. خب به ریش این ملعون لعنت. خب خامنه‌ای اگر معاویه نیست پس چیه دیگه؟ شما به من میگید. این قاسم سلیمانی اگر عمرو عاص نیست پس چیه دیگه؟ این ملعون. شما آرامزاده ها، ولد الزنا، شما اینا را شما میکنید، حمایت میکنید. شما رفته جیش فاطمیون علیهم السلام درست کردید، فرستادید سوریه به خاطر دفاع از کی؟ به خاطر دفاع از بشار اسد و به خاطر شیعیان را خر بکنید، اسمش را گذاشتید دفاع از حرم. مانند زمان عثمان پیرهن عثمان را بلند کرده بود که ای عثمان اینجا کشته شده، ما بریم از عثمان دفاع، در حالی که معاویه خودش میخواست عثمان کشته بشه. متوجه هستید؟ اونجا مردم شام را خر درست میکرد، اونها هم نوحه میخواندن و گریه میکردن که عثمان کشته شده، باید بریم از اون انتقام بگیریم. کی کشته؟ او را امیرالمؤمنین علیه السلام کشته، بریم انتقام بگیریم. در عصر ما هم یک معاویه این زمان. دفاع از حرم، تو حرامزاده اگر نباشی، خب بقیع مگر حرم نیست؟ بقیع مگر حرم نیست؟ 4 امام معصوم علیه السلام اونجا دفن نیست؟ 4 مشهد، 4 کربلا، 4 نجف اشرف، 4 سامرا، 4 کاظمین علیهم السلام، 40 تا 400 تا حرم معصومه حضرت قم علیه السلام اونجا مخروب. و شما بقیع رفتید نرفتید؟ اونجا برید ببینید حال زار را، شیعیان چطور ذلیلن، بیچاره را میزنن جلو چشم خانم‌ها. شیعه را وهابی میاد با سیلی میزنه که برو از اینجا. یک شیعی مثلا زیارت میکنه، خوشش نیاد وهابی، اونجا مولای وهابی چند تا ایستاده اونجا میزنن، کسی هم چیز گفتن نمیتونه. این چنان بیچاره ذلیل. و خصوصا در بین اونها همین ایرانی‌ها را بیشتر اذیت میکنن در بین شیعه. اون خودتان دیدید دیگه، کسانی که رفتن آخوندا علما هم چون زدن نمیتونن، هیچ نمیتونن بکنن. متوجه هستید؟ این ملعون مفعول آمده که ما از حرم حضرت زینب سلام الله علیها دفاع میکنیم، در حالی که اینها خود اینها اصلا این قضیهش طولانیه که اینها چطور القاعده را وارد عراق کردن، القاعده تبدیل به داعش شد و این القاعده از عراق بود که از عراق رفتن اینا وارد سوریه شدن، همونهایی را که قاسم سلیمانی و خامنه‌ای وارد عراق کردن در سال 2004 2005 2006 2007 2008 و اینها را هم از طریق ایران وارد عراق میکردن، هم از راه سوریه. اون زمان سوریه امن بود و سوریه بسیار دولتش مسلط بود، مانند ایران مسلط بود بر اوضاع. اینا رو وارد عراق میکردن. همین ها بودن که خب اینا که این که واضحه، این که کسی که از مسائل روزگار آشنا باشه اینا که خوب میدانه. بعد اینا تبدیل به داعش شدن. این که داعش به وجود آمده، این که واضح و آشکاره، همون هایی که شما حمایت میکردید اونا رو آوردید داعش درست کردید. بعد هدف شما دفاع از حرم نبود، داعش بعد به وجود آمد، داعش خیلی بعد به وجود آمد. اون زمان شما دفاع از حرم را درست کردید که اصلا کسی این تکفیری ها در سوریه نبودند. اون زمان شما این ندا را شروع کردید به خاطر اینکه بشار اسد سقوط نکنه و همه شما این بود بشار اسد سقوط نکنه و دفاع از حرم همگیش باطل بود. عزیزان من، خب بله، خب حالا شما عرض این شد که شیعیان در اون جیش فاطمیون را اینجا درست کردن. خب جیش، خب حالا ببینید شیعیان افغانستان، خب اونایی که در افغانستان هستن، خب همین فاطمیونی که رفتن اونجا جنگیدند، همین فاطمیونی که رفتن اونجا از بشار اسد جنگیدن. تکفیری‌ها که در افغانستان، اونا اینا که فراموش نمیکنن که کدام مردم بودن اونجا، این کینه‌شان در دلشان که هست. در افغانستان این جماعت کافر خامنه طالبان را حمایت میکنن و شیعیان اونجا بی‌دفاع. و در اون شیعیان را با کجا فرستاده؟ خب اگر می‌خواستی بفرستید ایرانی‌ها را چرا نفرستادی خامنه‌ای؟ لا مذهب مفعول. اگر تو مثلا می‌خواستی که دفاع بکنی از حرم، خب چرا این مردم بیچاره هزاره افغانستان فرستادی؟ خب اینا که بی‌دفاعن در افغانستان، چرا اینا را فرست؟ خب اینا الان ببین، از الان از همین
40 سال گذشته و خصوصا در همین 10 سال گذشته چقدر مسافرین اینها کشته شدن، قریه های اینها نابود شدن، الله اکبر، دختران جوان اینها رو بردن. خب چرا؟ خب ایرانی ها مگر کم بود جوانان ایرانی که به اونا میگفتن دفاع از حرم بکنن، اونا داوطلب میشدن میرفتن؟ چرا اینا رو نفرستادید؟ لا مذهب. این بیچاره چون خونشان ارزان تر بود. چون دنیا نگوید که ایرانی ها اینجا آمده جنگیده، مثلا ما این یک حیله شیطانی که اگر تو آخر تو چی افغانی را بفرستی چی ایرانی را بفرستی، همه میدونن تو فرستادی، این که فرقی نمیکنه. تو حالا مثلا که اینجا ایرانی ها اگر بیان بجنگن، مردم میفهمند که چیه، مردم میفهمند که ما حمایت کردیم، ما وارد ما اینو که گول اینو کسی نمیخوره. و هم شاید به خاطر این که ایرانی ها کشته نشن، چون ایرانی ها کشته شدن اون وقت من جواب خونی اینو به مردم ایرانی ها نمیتونم بدم و مردم مثلا خشمشان بر من بیشتر میشه، این افغانی ها اینا قیمتی نداره، اینا رو بدیم کشته بشه. حساب محاسبش همینه دیگه، غیر از این نمیتواند باشد. درسته؟ اما خب جوابش اونجا چی میدن؟ بچهای طفلای 2 سال که تازه پیدا شدن در شکم مادر، اونا بیچاره باید قیمت اون را بدن. و بعد اون همون کسانی که ما را میکشن در اونجا کی اونا را حمایت میکنه؟ الله اکبر. ای معاویه، ای معاویه خامنه‌ای، خدا تو را لعنت کند، لعنت خدا بریشید.